فروغ صبحی دانایی، یعنی غالبانی دور دویمی که در ناحیه جایهای نمایان را اشغال کردن، اکنون اشتراکچی دور سوم شهری گردیدن. مرحمت از ایجادیات شاعران کلاسیک، نامیناسی ادبیات موسیقی و بچگانه شعرها برای شما قرائت می‌نمایم. مرحمت. شعر از اجاجات استاد وایق شیرعلی با نام کتاب‌های شهید. شما را همچو آسی زندگان راندند، شما را چون برونو زنده سوزاندند، شما را هم خفه کردند، افشردند، آزردند، شما را هم به زیر دارها بردند، شما را همچو یک قانون شکن کشتند، شما را همچو بلواگر، چو اسیانگر، چو ویرانگر بسا بی‌رحم پراندند. شما در چاه‌ها، در غارها، در گورهای کهنه مدفونید، شما هم غرق دریاها، شما هم غرقه خونید، شما در خاک و خون غلطان، شما را سوخت اسکندر، قتیبه کرد خاکستر، شما را کشت چنگیزخان، شما را کاتبان تا دستشان از غول رها باشند، به دست خویشتن کشتند، شما را صاحبان تا زندگیشان بی بلا باشند، به دست خویشتن کشتند، شما را همچو خشت از تن دیوار و قصر معبد فرهنگ، ز طاقی آشیان علم و دانش جاهلان کندند، به دنیای فراموشی شما را دور رفکندند، ولیکن مادر آن شاعران غیب دار زنده است، ولیکن مادر آن بخردان جاویدان زنده است، که تا دنیا بود آبستن امروز و آینده است، ولیکن چشمه های فکرت و فطرت ز پستان سفید مادر تاجیک نخشکیده است، ولیکن خلق با افکار نورانی به زیر آسمان با گردش چرخ زمان زنده است. کنون دانش پسندان چوگمجویان شما را از همه کنج و کنار دهر می جویند، کنون صرافا گوهرشناسان سخن هر دم شما را از بهار و از خزان دهر می جویند. دریغا دریغا شما بودید یکتای، شما بودید تنهای، شما هم عسکری بودید بس رزم‌آوری کردید، شما هم صفدری بودید الحق صفدری کردید، شما با عقل‌های تیره جنگیدید، شما با مغزهای خیره جنگیدید، شما با ظلم کوران زمان خویش، شما با بغض و ناانصافی خوانندگان خویش چه جنگی بی امان کردید کآخر قهرمان مردید. کنون من از زمان و از حقیقت یک طلب دارم که از بهر شما هم هیکلی سازند، بسانی هیکلی بر یادگار عسکر گمنام و طرح او چنین باشد: کتابی در گرفته در سر دسته، ز هر صفحه شرار بر جهت جاوید، شرار بر جهت تا خانه خورشید، شما هم بس که مشعل بودید در زمان خویش،
که با نور شما می جست انسان جهانی خویش. پارچه از داستان سروش ستالینگراد استاد مومن قناعت. زمین مرا گهواره می گویند چون گهواره زرین، ولی من مادری بیچاره ام. خاکم اگر طفلی برایم پو نهد شادم، اگر مردی فتد از پای غمناکم. چو مادر در عذاب و سینه چاکم، نپندارید بدردم کفی خاکم. بدوری خیش چون سیاره جنبیدم، بدوری خانه چون گهواره جنبیدم. برازی نیک همچون طفل خندیدم، برازی بد چو مردی پیر لرزیدم. بهاران گوش شدم از خیش رویدم، با امیدی که بیدم. غباری ره شدم در راه دلیابی، با امیدی که پیدم. جهان گردید و روزی یکدیگر دانید، مرا مادر شما ای قوم ها خود را پسر خوانید. چو مادر از بی‌صوفم بر شما اعجاز بخشیدم، ز جسم خود گذشتم بر شما پرواز بخشیدم. که بار مادری غمخوار گویدم. مخمس از اجازت ابوالقادر بدید. ای سنگی تراز و وقاری تو شررها، گردی ارمی اسباب شکوهت کروفرها. مژگان فراهم شده انداز نظرها، آسودگیت جمله کمینهای سفرها. بالین همه چون بیضه پر از وحشت پرها. گاهی دلت از گردی نفس صبح کمند است، گاهی نفس از رقص هوس دود سپند است. وهمی تو به هر رنگ خیالات پسند است، هرچند دماغی تک و تازی تو بلند است. گردون نتوان گشت به این گردش سرها، عمری به هوس زحمت انفاس کشیدی. در دشت و در از حسرت آرام دویدی، تا رفت شباب و به دم شیب رسیدی. آسان ندمیده از زیموی تو سفیدی، لیکن تو نی محرم شبگیر سحرها. بدین همه یاران گوهرافشان تو بودند، متحدگر اخلاق نمایان تو بودند. در آرزوی دعوت احسان تو بودند، ممنون کباب دل بیدیان تو بودند. از تو که بوی نرساندی به جگرها.